بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما می‌خوانیم که امپرسند و همچنان ستار اپراتور در پوینتر چی رول مهم دارد که اسمهای انگلیسیش می باشد ادرس آف و دیرفرنس. ادرس آف در هر جا اگر استفاده شود برای هر وریبل البته، پس ما ادرس آن وریبل را میگیریم. ما قبلا در اسکنف از آن استفاده کردیم و از همه بیشتر میفهمیم که ادرس آف برای چی ما نمیدهد. وقتی ما از یوزر یک دیتا میگرفتیم توسط اسکنف، پس بعداً آن را در یک ادرس استور میکردیم و آن ادرس اسمش که هر ما وریبل برایش میگیم هر چی بود برایش معرفی میکردیم توسط همین اعلامیه. در اینجا همچنان ما از همان استفاده میکنیم، مثلا امپرسند و یا هم بعد از این ادرس آف نم، ادرس نم. خب میاییم به ستار اپراتور و یا هم دیرفرنس. دیرفرنس به چی معنی؟ دیرفرنس یک موقعیت می باشد که قیمت آن به قیمت آن موقعیت اشاره می کند. مثلا ما گفتیم ادرس نم را، پس این رفرنس چی می کند؟ می گیرد چیزی که به نم مساوی شده بود آن قیمت را می گیرد. پس همان ترتیب این یک اگزامپل ابتدایه می باشد. خب وقتی ما در بالا مثلا گرفته باشیم 10 و یا 20 و یا 30 معرفی کرده باشیم به نمبر، پس وقتی ما از این دیرفرنس استفاده کرده باشیم پس مساوی میکند به همان 10. اگر ما در یک جای از این پرینت کنیم توسط پرسنتی، پس برای ما چی میکند؟ هرچی که در این ستور بود برای ما آن را نشان میدهد. ولی اگر ما تنها پی را گرفتیم توسط PTR، پس در آن صورت برای ما ادرس آن را میدهد. به همین ترتیب ما پروگرام خود را پیش میبریم. این هم یک اساینمنت اپراتور به این مطلب که ما وقتی این ستار را استفاده کنیم در آن صورت قیمت همان میموری را که هرچی قیمت هرچی ویلیو در همان میموری ستور باشد آن را برای ما میدهد. پس میریم به IDE و چندین مثال را کار میکنیم تا بهتر بفهمیم. در اینجا از همه اول ما یک قیمت را باز هم معرفی میکنیم و این بار میگیریم مثلا age مساوی به 22 و بعداً توسط یک پوینتر ویلیو و یا هم age ویلیو مساوی قرار میدیم به ادرس چی؟ age. ما میگیریم هرچی قیمت هرچی ویلیو در age ستور باشد آن را فقط کال میکنیم. پس نوشته میکنیم the value at age, the value at memory of age is بعد از is میگیریم percent d. بعد از percent d نوشته میکنیم Dereference of age value. بعد از کنترل اس ما کد خود را رن میکنیم و بعد از ساختن exe فایل برای ما آوتپوت میدهد. منتظر exe فایل میباشیم. برای ما جواب داد و جواب ما 22. خب در اینجا چی کرد؟ ما گرفتیم موقعیت ایج را. موقعیت ایج را خب گرفتیم درست شد توسط چی؟ توسط ادرس آف اپراتور که ما با آن آشنا هستیم و بسیار کار کردیم در اسکنف. گرفتیم آن را به ایج ویلیو مساوی دادیم.
ولی در قدم پیشرو ما چی کردیم؟ از دیرفرنس استفاده کردیم، از یک اساینمنت ستار استفاده کردیم. این چی کرد؟ قبل از وریبل اگر ما از آن استفاده کرده باشیم، در آن صورت چی معنا می‌دهد؟ که آن قیمتی که و یا آن دیتایی که در این ستور است، آن را برای ما چی کرد؟ در خود جمع آوری کرد و یا استور کرد. وقتی ما آن را پرینت کردیم، برای ما همان قیمتی که در آن ستور بود پرینت کرد. فقط همین فقط. این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.